很高兴同裴泽西奇扬总统先生再次会面。昨天我们在天津出席了上合组织峰会，这是上合组织成立以来召开的规模最大的、成果最丰富的一次峰会。我对一方支持中方办会表示赞赏。我提出全球治理倡议，就是要推动改革完善全球治理体系，解决好治理赤字问题。中方愿同包括伊朗在内的国际社会一道，推动构建更加公正合理的全球治理体系，携手推动构建人类命运共同体。جمهوری اسلامی ایران به تقویت روابط با جمهوری خلق چین به عنوان شریک جامع راهبردی فارغ از هر تحولی در شرایط بین المللی و اجرای برنامه جامع همکاری 25 ساله بین دو کشور توجه و اهتمام جدی داره و در روند جدید همچنین مایلم حمایت جمهوری اسلامی را از ابتکار جناب عالی در زمینه حکمرانی جهانی را اعلام کنم.